قومای گل سلام. همونطور که شما در جریان هستین روزا کسته در بلخاب جنگ است. بلخاب کسته یک دنه ریزه ایریه حساب کنم که یک ولسوالی پوره صوبانیه اکثریت چی کسته هزار نشین است منیزو کسته تاجیک آبادی هم است دیگه و این کسته گبار خو تمامی اما خبره لیکن ما میخوام کسته یک بیکگراند بدیم پیش از که ما یک دنه تویتر ترید کسته دوباره همزی واقع کسته قچم شیر کنم نارمالی ما کسته گو نیوز کوشش نم که شیر نکنم نارمالی ما کوشش نم که یه گو چیز باشه که هیستوریکل باشه مطلب تاریخی باشه لیکن این نیوز این تویتر ترید چند که در نظر از ما کسته یک تاریخی اهمیت در یک نو چپتر در من تاریخی حاضر کسته انداخته و دمزو خاطر کسته معایره قد شما کسته میخوایم شیر کنم نه دینوان یک نیوز بلکه دینوان یک تاریخ او تاریخی است که همیشه مطلب تاریخ حاضر کسته تقریبا 200 سال است که در گفته در فارسی که مگه در یک منوال کسته جاریه یعنی یک هی روخ طریقه کی دایرکشن است منی جو تویست نی است تمامش کسته یک هی رنگ است و او است که قابض چیزا کسته مردم کوشش نکی آزر نسل چی ختم کنه زمین چی قبضه کنه حقوق شیر بگیره و د زور کسته شر پامال کنه او خو مطلب جاری است می که مطلب بلی بلخاب کی علی عمل شده این کسته تسلسل از وستمنی دیگو تبدیلی نیه چای که مطلب دوران جمهوریت بوده چای که طالبان بوده چای که بادشاهی نظام بوده چای که کمونیسم بوده به هر حال هر اکسپکت کی ماده تمامی از نکسته بیشک او کسته ایدئولوژی چنج ده گای د نام اسلام گای د نام کمونیسم گای د نام جمهوریت گای د نام بادشاهی است لیکن تمام از نکسته عنصر قومیش کسته نیست داشته مترکبه و مزاری اون گفت کشورها مذهبی و عملکردها قومی است به هر حال این تمامی کس خبر است که من افغانستان کسته قومیت کسته چیز است بیشک مردم اور کسته لباده نظام اسلامی بده و هر چیز کسته بگه و همزه خاطر ای امروز که ما ترید که شیرونم و ریزنتی است که ای را گو آزره لکای نکده اید کسته یک دنه تاجیک لکای کده و همزه خاطر در نظر از ما کسته اهمیت ریزی کسته زیادتر است و چر که نیوز تازه جنگ ده حالی جاری است و همزه خاطر گو کسنام گیاری کسته گو ایونت شده نارمالی که مدواره تاریخی واقعات میشه که گو ایونت میشه شما کسته 10 سال بعد چی 20 سال بعد چی 5 سال بعد چی لکایمونین روایت ها کسته مردم کوشش نگو روایت از خود خور بگه چرکی فریش ایونت ہے چرکی گو آزره لکای نکده چرکی تاجیک لکای کده از این خاطر کسته ای یک مهر صدق میزنه بلینزی که آزر گو همیشه کلیم منه که همیشه کسته شعارها کسته مذهبی کسته عملکردها کسته قومی است دیگه اینال منیزی شما خبر استن که مولوی مهدی که از طرف حاضره که اینجا درو رزیست و مقاومت نه او حصه گروه طالبان بوده این خود تمامی کسته برش خبره بس ما زیاد دوباره زی چرکی خبر نیم بدن خاطر ما خودم کامنتری نمیخوایم کسته گبز ما کسته صرف برای گو اندازه باشه همزو خاطر کس ما دوباره خودی مولوی مهدی کسته گو گب زیاد گب زده نمیتم لیکن نمیخواست کم سے کم چند گپ خو منی ازی کسته همیشه و قد آزره شده و هم یعلم کسته مشیعی است که باوجود ازی که حصه طالبان بودن امور کسته حق شر نکرده باوجود ازی که قد ازنا یک جای که همکاری کده جنگ کده استرگل کده قد ازنا کسته هم نظر هم فکر بوده باوجود از اون نه مطلب عقیده نه هم فکر بودو نه هم سنگر بودو نه کسته بریز نه قربانی دو تمام از نه کسته وقت بیمانی میشه وقتی که تو میگی ما آزریم ما کسته مرم حق دی وقتی که تو د نام آزر بال میشی وقتی که حق میشی مطلب کسته هم سنگر بودو هم نظریه بودو هم عقیده بودو هم گروه بودو هم پیمان بودو تمام کسته زیرو میشه این کسته یک یا خاطر کسته امپورتنس بود در نظر ما یک نیوز از نیوز که یک تاریخی چیز است و می دعوای از که میشه موقع که مو حق از مو کسته در بنیاد قومیت کشته شده و اینج کسته آزر کشی نسل کشی جنایتی چیز است نه صرف نسل کشی کسته تاریخ آزر میتاو شده اینج کسته ثقافت آزر میتاو شده زبان آزر کسته میتاو شده خلاصه وجود آزر هر هیچ رنگ وجود آزر ده هیچ نظام کسته د منی افغانستان کسته برداشت نمیشه ای کسته وبلیزو مهر صدق میزنه و ای برای یوزو آزرگو کی خیال نکی مثلا اگر مو جمهوریت بوری مو کسته مو بچاو مشی یا مو کسته آزرگی خیلی کنی مو کسته طرفی شعار انسانیت بزنی کسته مو یا مو شعار اسلامیت مو کسته بزنی مو بچاو یا مو شعار وطن دوستی مو کسته دی تمشي هر کس کی خیال نکی مو اگر افغانی جوشتی اونچ کسته آزر حق ملام شی آزر چیزا مشاو نه یک کسته برای زود دوست است یا او آدمایی که خیال نکی اگر مو
مذهبی بودی، عقیدتی بودی، مطلب دنیا را لحاظ عقیدتی و مذهبی کست تو که شاید نجات پیدا کنی. در نظر ما کست حقیقت دنیا کست قومی است. ما خود ما انسان دوستی بسیار خوش دارم. ما خود کست خوش دارم که مردم یک مورال بیسد یا مطلب کست نزدیک به یک مذهبی سیستم نظام کست که برای بهتری برای فلاح و بهبود مردم باشه. ما خودم خوش دارم چیزا کست. لیکن حقیقت دنیایی است که مذهب و عقیده نظریه سیاسی پارتی بدو استرگل کدو تمام از نکسته وقتی که تو گبی حقوق قومی کم سے کم برای آزره کسته ایست نه. ما نمیخوایم برایشون با یک تقریر کنیم، یک لکچر بدم کسته بوری کسته طرفی چیزا کسته دوباره کسته رپیت نم که ترید را کسته یک دنه تاجیک لکای کده که آزره لکای نکده. و همون خاطر ما میخوایم کسته ای حصه ریکاردی تاریخ از مباشه که ریفرنس جوش نکید مو کسته بار بار بدیم. خب ترید ازی شورت است مو کسته طرف ترید خموری ای کسته نام ازی آدم کسته نصرت اقبال است شما خودشون بلی تویتر کسته رفته تو میتونین بازی کسته برای ترید ای قصه مولوی دیر میگم اگر قومندان مهدی در دوره‌ای که طالب بود یک تیر انداز مورد اعتماد داشته به نام عطا از مرکز بلخاب متعلق به قوم تاجیک با تسلط طالبان. این شخص را ولسوالی بلخاب میگمارد. با آغاز تنش بین مهدی و طالبان محمد عطا از مهدی به طالب جاسوسی میکند. خب تو مطلب او زمان که مطلب مگه مولوی مهدی که ایسه طالبان بوده یگو دنه تاجیک کسته که اون کسته از بلخاب بوده و او کسته سنایپر بوده یا مطلب تکتیر انداز بوده و او مورد اعتماد مهدی کسته بوده. خب بازی مهدی کسته امی اتاره که مطلب تاجیک استه و تیک انداز بوده و مورد اعتماد بوده یک کسته ولسوالی بلخاب کسته جور کرده بوده. لیکن وقتی که مهدی طالبان که مابین تنش مایه بازی کسته محمد عطا که همکارش بوده دوست چی بوده و او کسته مهدی دینوان ولسوال جور کرده بوده. او کسته برای طالبان کسته درباره مهدی جاسوسی کدو کسته شروع. یعنی امو که مطلب دوست بوده همکارش بوده و این کسته برای جو احسانات داشته امو کسته صرف در بنیادی ازی که مطلب یک شادره چیزه دیگه اور برایش چیزن. خب باز از بعد دیونه ترید شمگه با افزایش تنش که نیروهای ضد طالب از دیگر مناطق هزارجات به بلخاب میرسند محمد عطا تماسش با طالب بیشتر شده و برای راه اندازی یک جنگ درونی در یک کمین چند فرد مورد نظر مهدی را ترور کرده و با واکنش نیروهای مهدی از منطقه متواری شده و به طالبان در بیرون از بلخاب می پیوندند. یعنی ما برای ازنا که مطلب فارسی شی قد زنیه برای ازو حاضر گوی خوکسته مگم همگه وقتی که مطلب ما بینی میدی که است طالبان تنشن شکسته زیاد میشه و دیگه مردم ها که است از زرجات که است برای هلپی مهدی که است در بلخاب مای خوب بس در دوران که است محمد عطا که متر شمار گفتن که خود ازی برای احسان که در ولسوال رو جور کرد مورد اعتماد چیم بود او که است طالبان که است کمیونیکیشن خود که است زیاد منه و کوشش کنه پلین نه که مطلب یک جنگ درون از ناکسته شروع کنه. یعنی جنگ با بین تاجیک آزره کسته چه که به بلخاب هم آزره است هم تاجیک است و اینا کسته چیکار نه که مطلب یگو کمین منه بس دمانیزی کسته یک چندنه دوستای نزدیک یا وادمایی که در میدی کسته نزدیک بوده دی کماندر میدی کسته اور کسته اونا چیکار نه اونا رو کسته تارگت کلینگ منه بس وقت کسته خودون از نه تاکد از بلخاب کسته تانه و طالبان کسته یک جای میشه. خب با شروع جنگ بلخاب با طالب عطا به اهالی مرکز بلخاب که تاجیکان هستند هماهنگ شده و در روز سوم نبرد افراد وابسته به او از پشت جبهه به نیروهای مقاومت بلخاب حمله میکنند. بس نه صرف کسته چندن دوستای میدیر کشته از بعد کسته تانه مرخ طالبان بلکه از اونچه کسته قدوم مردمایی که تاجیک بوده که در مرکزی بلخاب در نام ترخوج کسته که مرکز شسته اونچه کسته دامنینتلی آزرم هسته لیکن دامنینتلی کسته تاجیک چیزا بعضی قد مردمای تاجیکایی که در ترخوج بودن که از نه کسته ای کمیونیکیت بونه و اونا رو کسته سیونه روز که جنگ که بودن که طالبان نه کسته پس پشت که نه خو روی طرف طالبان که ملم در روشی طرف بوده دیگه نه کسته از مرکز کسته بلیز نه از پس پشت کسته عملمونه. مهدی برای جلوگیری از تنش قومی در منطقه مرکز ولسوالی ترخوج را که تاجیک نشین است
ترک کردند و به مناطق بالاتر می روند. آنها هنوز به مناطق حاکمند. همراه با مهدی خانواده ها و افراد ملکی از قوم هزاره نیز از مرکز که اکنون زیر تسلط طالب است بیرون شده و با مهدی می روند. تو مهدی میگه وقتی که اینا مطلب از پس پشتم که مردمایی که از ترخوج است تاجیک نشین مردمای اونا که ولی از این چیزایی نه که است که عملا منه بزی برای زی که نمیخوای منی از رو چیزا از رو تاجیک جنگ شنه معلومه دی بزی که است چکار نه که ترخوج ریلنه نه صرف خود چیلنه بلکه و از روی که منی ترخوج یا مرکزی ولسوالی برخواب بده اونم که است قد از نه یک جای کی میشه اینا که است در مناطقی که بالاتر است یعنی مطلب ترخوج که بالاتر است یا شاید مقصد چی است که بله کوه اینا که است از اونجی اموره نگه تاکنون خبرهایی از کشته شدن دست کم 9 غیر نظامی از قوم هزاره گزارش شده است اما گفته می شود آمار واقعی کشته شدگان بیشتر است. خو اینی آخری تریچ است که مگه تا هنوز از بلخاب که خبر رسیده مطلب منیز 9 غیر نظامی را مطلب مردم عادی سیویلین در که طالبان اونایی که جنگ نبودن که در ارکز گیر شماده مطلب که ما گفتم گو کانی کولا والا ارکز گیر شماده یگو باکول گیر کرده چوپان گیر کرده به هر حال این ارکز کشتن 9 نفر مگه تاوان 9 نفر گزارش ده لیکن آماری که واقعی از او زیادتر است. خب دیگه اینالی مطلب چیزی ترید ازی که ختم میشه شما که خودان چون میتونین بورین سرچ کن ما که دوباره گپ خور میخوام ریپیت کنم که ما نصرت اقبال رو نمیشناسم امی قد خبرم که تاجیک در جرمنی میشنه به همزه خاطر ما که ایره نموگم که مطلب هر گپ که لکای که صحیح است و مولوی مهدیرم که ما خبر نیستم دوباره که از خاطر ما دوباره زون کامنتری نمونم مقصد ازی ترید که ما قد شما شیر کردم دوباره که ریپیت کنم که همیشه قد حاضر شدم مطمئن سرکمستانشیل که سرکمستانشیل ایویدنس که گفته انگلیزا که مگم با شواهدی که در مناسبت یک سیچویشن است مطابق حالات که طور کو پوینت منه کو دایرکشن که طور پوینت منه او دایرکشن برای حاضر که بالکل واضح است و است که افغانستان که همیشه جنگ که قومی بوده منیزی که مذهب که معنی نداره همسنگری معنی نداره ایدئولوژی منیزی که معنی نداره هم وطن بدو معنی نداره انسانیت منیزی معنی نداره جمهوریت منیزی نامی نداره شما هر کس که دزین اما که خیال نکی مو میتونی حاضر که نجات بدید در نظر از ما که او قدر ریالیتی نیه بلکه او که کوشش نکی فرار ریالیتی کنه ما خود ماحول دوست انسانم خو ما خلاف جنگ هستم ما خود که خلاف چیز هستم که ما بگم قوم پرستی باشه یا مثلا نسل پرستی که باشه یا فرمثال که تنشای مذهبی باشه ما تمام خلاف لیکن سیچویشن حاضر بسیار یونیکه یعنی مطلب هیچ قوم شاید رنگی حاضر وری یک سال 2 سال نه مثلا 10 سال هم نه 100 سال هم نه 300 سال تقریبا که است حاضر مسلسل تای چیزش در زمینای خلوص کدرین کلچر خلوص کدرین آدم خلوص کدرین مهاجرت شده یا نسل در نسل که است یعنی مثلا مو نسل بابی خروج کرده که مهاجر شده نه مو خود مهاجر شده مو خبر نیست درباره فیوچر اولاد هم که است یعنی مو تبال یک قوم است که بغیر یک استیت است بغیر یک حق است بغیر حقوق است و یک قصه تا هنوز جاری است و تمام ریزن چری است چرکی و مردمایی که همسایه حاضر است از بدقسمتی و مردمایی که حاضر است اونا که نسل پرست اونا که قوم پرست است البته اونا نام اسلام میگه نام چیزا میگه لیکن اصل اونا نسل پرستی قوم پرستی مردمایی که د افراد حاضر است اونا د هوخ شدت است که اونا نه حاضر برداشت نه کلچر برداشت نه زمینش برداشت نه وجودی حاضر که اونا نمیخواد ما این خاص که گپ میخواستم بگم این حصه چه دست بخشش باشه که ما منیزی کم اضافه که است موگم کامنتری کدم و او که است در نظر از ما سررد همزی چیزا که است بود یک جهان تشکر